و اما تو خوب میشناسم تو رو، از توی خودت میکشم بیرون و میندازم جلو. نه براندازش کن، خودت براندازش کن. من هیچی نگم بهتره، به خودت میسپارم تو رو. برو بابا تو هر کی بالاست گفتی پشتش پره. حیف دست که بخواد واسه تو مشتش کنه. داخ ناچیز آدم باید یه حجم منطقی تو خودش ببینه که بخواد اونو خشکش کنه. ما رسیدیم از یه راه پر حادثه پر ریسک که حتی فکرشم در حد آزمه تو نیست. نتیجه این همه سال مشقت با دست خالی حالا تبدیل شده به جاذبه یه توریست نما، یا در حقیقت حرومزاده هایی که رو این میراث با میخ نوشتن یادگاری. وقتی حتی بعد بمب اتم سوسک نمرد، نخال زنده است ته سوال تان تاریخ. ظاهر و باطنی پشت روی، ظاهرا گرسنه نیستی باطنا گشنه خویی. لاف تو از پایین زدی ساکن پشت بومی، قلم و دست من صاف بشین تو پشت بومی. اون که نردبونه زیر تو شکون، من نبودم اونه که بهت تو دینشو چپون. من زیستن رو نوشتم تو زیست تو بخون، من اگه خطر میکنم میخرم.